أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم تا دو زبر تن تا دو زبر تن تا دو زیر تین تا دو زیر تین تا دو پیش تن تا دو پیش تن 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 تین تین تن تن قا دو زبر قان قا دو زبر قن قا دو زیر قین قا دو زیر تین قا دو پیش قن قا دو پیش تن قان قن قین قین قن قن زا دو زبر زن زا دو زبر زن زا دو زیر زین زا دو زیر زین زا دو پیش زن زا دو پیش زن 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 زین زین زن زن ذال دو زبر ذن زال دو زبر زن ذال دو زیر زین زال دو زیر زین ذال دو پیش ظن زال دو پیش زن ذن زن زین زین ظن زن ظا دو زبر ظن زا دو زبر زن ظا دو زیر زین زا دو زیر زین ظا دو پیش ظن زا دو پیش زن ظن زن زین زین ظن زن ثا دو زبر ثن زا دو زبر زن ثا دو زیر سین زا دو زیر زین ثا دو پیش سن زا دو پیش زن ثن زن سین زین سن زن سین دو زبر سن سین دو زبر سن سین دو زیر سین سین دو زیر سین سین دو پیش سن سین دو پیش سن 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 سین سین سن سن صاد دو زبر صن صاد دو زبر صن صاد دو زیر سین صاد دو زیر سین صاد دو پیش سن صاد دو پیش سن صن سن سین سین سن سن دال دو زبر دن دال دو زبر دن دال دو زیر دین دال دو زیر دین دال دو پیش دن دال دو پیش دن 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 دین دین دن دن ضاد دو زبر ضن ضاد دو زبر ضن ضاد دو زیر ضین ضاد دو زیر دین ضاد دو پیش ضن ضاد دو پیش دن ضن ضن ضین ضن ضن